سلام، به کانال آشپزی من خوش اومدید. امروز با طرز پخت این برونیای اوریوی نقلی فوق‌العاده راحت و خوشمزه خدمتتون رسیدم. بریم که با هم مواد اولیه‌اش رو مرور کنیم. تخم مرغ 2 عدد، شکر 110 گرم، آرد 65 گرم، پودر کاکائو 20 گرم، کره 80 گرم، بیسکویت اوریو 20 عدد، شکلات تلخ 140 گرم، کپسول مافین لبه گرد سایز کوچک 20 عدد. بریم که با هم مراحل پخت این براونی های خوشمزه رو نگاه کنیم. آماده کردن این براونی ها چند مرحله ساده داره. اول از همه 2 عدد تخم مرغ رو به همراه شکر داخل ظرف جدا خوب مخلوط میکنیم تا کاملا تخم مرغ باز بشه و شکرمون حل بشه. برای درست کردن این کیک نیاز به همزن برقی نداریم چون نیاز به هم زدن زیاد نیست. حالا برای مرحله بعد شکلات تلخ داریم، اون رو خرد کردیم و کره رو بهش اضافه می کنیم و اون رو روی بخار کتری یا داخل مایکروفر به صورت بنماری در میاریم. همینطور که میبینید کره و شکلات کاملا ذوب شدن. حالا اونها رو خوب مخلوط میکنیم تا کاملا یک دست بشن. حالا شکلات رو داخل یک ظرف بزرگتر میریزیم و مخلوط شکر و تخم مرغ رو بهش اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم تا یک دست و با هم مخلوط بشن. تو مرحله آخر آرد رو داخل مواد شکلاتیمون الک میکنیم و در انتها پودر کاکائو رو هم اضافه میکنیم. حالا مواد رو با یک لیستک خوب مخلوط کنید. مایه کاملا سفت و غلیظ هستش. حالا مایه کیک رو داخل قیف بدون ماسوره بریزید و اون رو کنار دستتون قرار بدید. خب تو این مرحله کپسول ها رو داخل سینی بچینید و کف اونها رو 1 عدد بیسکویت بذارید. من از کپسول های کوچیک و بیسکویت های اوریوی خیلی ریز استفاده کردم. میتونید با توجه به بزرگی کپسولتون از بیسکویت های بزرگتر استفاده کنید. حالا روی بیسکویت ها رو با مایع کیک پر کنید. حدود 1 سانت کپسول ها باید خالی بمونه برای پر کردن کیک. وقتی که کپسول ها رو پر کردید، روی هر کپسول 1 بیسکویت قرار بدید و اونها رو کمی فشار بدید تا سطح کیک ها صاف بشن. شما میتونید برای درست کردن این براونی ها از قالب های یکسره و بزرگ هم استفاده کنید. همینطور که میبینید کپسول ها کاملا آماده شدن. فر رو با دمای 170 درجه سانتیگراد گرم کنید و سینی رو در طبقه وسط فر قرار بدید و حدود 25 تا 30 دقیقه زمان بدید تا کیک ها کاملا پخته بشن. سعی کنید بعد از 30 دقیقه 1 خلال دندون داخل کیک ها فرو کنید و اونها رو چک کنید تا اگر پخته بودن از فر خارج کنید. خب این هم از براونی های اوریوی نقلی ما، خوراکی مناسب برای زنگ تفریح بچه ها. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. اگر از ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید،
کانال من رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار اون رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم از اون با خبر بشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.